یکی از بینندگان این برنامه در افغانستان پرسیده که فرق میان زبان فارسی و زبان دری چیست؟ در پیامش میگوید به تازگی برگه فیسبوک رادیو بی بی سی فارسی برای افغانستان نام خود را بی بی سی دری نهاده. به این اقدام ده ها نویسنده و پژوهنده ایرانی و افغانی و تاجیک اعتراض کردند. از من خواسته که در این باره سخن بگویم. در پاسخ این بیننده نظر خود را باز خواهم نمود، ولی اگر بخواهم در یک جمله کوتاه کنم، این هر دو یک زبانند، زبان فارسی. ادعای تفاوت میان فارسی و فارسی دری هیچ پایه زبانیک یا زبانشناختی ندارد. پدیده سیاسی بسیار تازه است که تنها به چند دهه پیش باز می‌گردد. این مسئله در اصل زائیده کوته‌بینی برخی از سیاستمداران افغانی است که می‌خواهند با تفرقه افکنی میان مردمی که بیش از هزار سال با هم زبان و فرهنگ مشترکی را ساختند، قدرت طلبی های خود را ارضا کنند. علت دیگر می‌تواند این باشد که برخی از همزبانان افغانی ما از دست‌اندازی‌های جمهوری اسلامی در افغانستان به تنگ آمدند و شاید به خیال خود کوبیدن زبان فارسی را راهی برای جلوگیری از نفوذ جمهوری اسلامی می‌دانند. اینان باید بدانند که جمهوری اسلامی هیچ گونه دلبستگی به زبان فارسی و فرهنگ ایرانی ندارد و بسیار خوشحال می شود که در میان فارسی زبانان تفرقه بیندازد. دشمنی با زبان فارسی و فرهنگ ایرانی همراهی با هدفهای جمهوری اسلامی است. در افغانستان سه زبان اصلی وجود دارند: زبان فارسی یا فارسی دری، زبان پشتو و زبان بلوچی. هر سه از زبانهای ایرانی هست. آیا دوستان پشتو میخواهند ایرانی بودن زبان خود را هم انکار کنند و خنده‌زار زبانشناسان شوند؟ این کار تیشه به ریشه فرهنگ دیرپا و پربار ایرانی خود زدن است. بسیاری از چهره های درخشان شعر و ادب فارسی از میان شما برخاستند. نمیتوانید چیز دیگری را جایگزین این افتخارها کنید. تفاوت قائل شدن میان فارسی و فارسی دری کوتاه اندیشانه و چنان که در فارسی دری میتوان گفت گولانه است. آنان که این ادعا را میکنند نمیتوانند به این پرسش ساده پاسخ دهند. زبانی که رودکی، فردوسی، ناصر خسرو، مولوی و دیگران به آن سخن گفتند چه زبانی است؟ فارسی یا فارسی دری؟ دری صفت است، به تنهایی میمعناست. به این مطلب باز خواهم گشت. گرچه در هر ناحیه از این سرزمین فراخ تفاوت‌های گویشی و زبانی هست، آنچنان که در ایران کنونی میبینیم، زبانی که همه را در بر میگیرد و همه در پدید آوردنش شرکت کردند زبان فارسی است. زبان فارسی میراث فرهنگی مشترک مردمانی است که در پهنه گسترده ای از آسیای کوچک تا آسیای میانه را در بر می‌گیرد. این زبان یکی از میراث‌های فرهنگی بزرگ انسان است. چیزی به نام دری، افغانی، تاجیکی جدا از زبان فارسی وجود ندارد. چنان که گفتم اصلاً دری به تنهایی بی‌معناست. دری صفت است و باید گفت فارسی دری. اینکه در شعر دری به تنهایی آمده به سبب وزن و قافیه شعر بوده است. چون که خواهیم دید زبان فارسی اصلا به فارس تعلق ندارد. اصلا نفان یا ملتی به نام فارس وجود ندارد. این زبان از خراسان بزرگ می آید، یعنی پهنه‌ای که افغانستان، تاجیکستان، ازبکستان و خراسان ایران کنونه را در بر می گیرد و چنان که گفتم تا آسیای میانه پیش می رود. مردم همین گستره جغرافیایی بودند که به جای دادن نام خراسانی، بلخی یا سیستانی نام فارسی را بر آن گذاشتند تا از آن افزاری برای ایستادگی در برابر عرب‌ها و نگاهداری از فرهنگ خود بسازند. کار بی بی سی بسیار پرسش انگیز است. اگر
بنگاه سخن پراکنی بریتانیا تا این حد دلواپس تفاوت‌های کوچک زبانی است، چرا این سیاست را همه جا اجرا نمی‌کند؟ چرا بخش اسپانیایی آن بی بی سی مکزیکی یا شیلیایی ندارد؟ زبان اسپانیایی کشورهای آمریکایی لاتین با زبان اسپانیایی اسپانیا کاستلیانو تفاوت‌هایی دارد. چرا برای آن زبان‌ها بخش ویژه درست نمی‌کند؟ عربی مردم الجزایر با عربی عربستان تفاوت بسیار دارد. چرا بی بی سی برای الجزایری‌ها و مصری‌ها بخش‌های ویژه برپا نمی‌کند؟ چرا بی بی سی برای پشتوهای افغانستان و پاکستان دو بخش جداگانه ندارد؟ آیا دیواری کوتاه‌تر از دیوار فارسی زبانان افغانستان پیدا نمی‌شود؟ آیا این همه کشت و کشتار در این چند دهه پیش در افغانستان کافی نبوده که روغن بر آتش می‌پاشند؟ بی بی سی برای کار خود دلیل‌های سست می‌آورد. می‌گوید در قانون اساسی افغانستان نام زبان دری است. بسیار جالب است که بی بی سی ملاحظه‌های علمی و تاریخی را رها می‌کند و خود را پایبند قانون اساسی سال 2004 افغانستان می‌داند. تاریخ‌دانان و جامعه شناسان افغانی می‌گویند که هدف اصلی از قانون اساسی 2004 پایان دادن به جنگ و ویرانی و بحران طالبان بود. این قانون اساسی سندی موقت بود و تازه از آن زمان تا کنون بسیاری از موردهای آن نقض شده یا اجرا نشدند. از این گذشته آیا کارزاری که بی بی سی بر ضد محمد رضا شاه پهلوی به راه انداخت پیروی از قانون اساسی ایران بود؟ همچنین ایرانیان جهتگیری های بی بی سی را در سرنگونی دکتر محمد مصدق از یاد نبردند. دلیل دوم بی بی سی که بخش افغانستان رادیو از سالها پیش دری نام داشته هم قانع کننده نیست. اینکه مردم اعتراض نکرده بودند شاید به این علت بوده که به آن برنامه‌ها گوش نمی‌دادند. دیدن واژه بی‌معنای دری به گونه نوشتاری در فیسبوک که کاربران بسیار دارد مردم را آگاه کرده و اعتراض آنان را برانگیخته است. از سوی دیگر اگر پلیس راننده‌ای را بگیرد که چراغ سرخ را رعایت نکرده و راننده بگوید که 15 سال است این کار را می‌کند، چیزی از کیفر او نمی‌کاهد. برای روشن شدن اینکه فارسی و فارسی دری یک زبانند، باید به تاریخ زبان فارسی بازگرد. پیش از حمله عرب، زبان پهلوی زبان شاهنشاهی ساسانیان بود. پهلوی یکی از زبان‌های ایرانی باختری غربی است. فرزند فارسی باستان است. کهن‌ترین دیسه آن را در سنگ‌نوشته‌های شاهان فارس پیش از برآمدن دودمان ساسانیان می‌توان یافت که به سده‌های یکم و دوم میلادی باز می‌گردند. شاهنشاهی ساسانیان با اردشیر بابکان آغاز می شود در سال 226 میلادی با برانداختن اشکانیان که دودمان دیگری از ایرانیان بودند. چنان که گفتم ساسانیان از استان فارس برخاسته بودند و 400 سال بر پهنه گسترده ای از آسیای کوچک تا آسیای میانه فرمان راندند. حمله عرب به شاهنشاهی ساسانی پایان داد. بر سر زبان ایرانیان میبایست همان میامد که در کشورهای دیگر بر سر زبانشان آمد. نمونهش مصر است که با آن تمدن بزرگ زبانش را در برابر عربی از دست داد. در ایران مهاجمان و اعوان و انصارشان در راه نابود کردن زبان ایرانیان بسیار کوشیدند. هم موفق شدند و هم موفق نشدند. ابوریحان بیرونی در آثار الباقیه میگوید وقتی قتیبه ابن مسلم سردار حجاج بار دوم به خوارزم رفت و آن را بازگشود، هر کس را که خط خوارزمی مینوشت و از تاریخ و علوم و اخبار گذشته آگاهی داشت از دم تیغ بیدریق درگذاشت و موبدان و هیربدان قوم را یک سر هلاک کرد و کتابهاشان همه بسوزانید و تباه کرد تا آنکه رفته رفته مردم امی ماندند و از خط و کتابت بی بهره گشتند و اخبار آنها اکثر فراموش شد و از میان رفت. شادروان استاد جلال الدین همایی در تاریخ ادبیات
خط ایران چند نمونه از نابودی کتابخانه های ایرانیان نقل می کند که یکی از آنها را در اینجا می آورم. پس از فتح مدائن مسلمین به کتب پهلوی برخوردند و در باب آنها سعد وقاص کسب تکلیف از خلیفه وقت نمود و عمر نوشت آنها را در آب بریز، زیرا اگر در آنها هدایتی باشد با وجود هدایت خدا از آنها بی‌نیازی و اگر زلالت را حاوی باشند وجود آنها لازم نیست. پس از رسیدن این دستور سعد وقاص کتب فارسی را یا در آب ریخت یا به آتش سپرد. در واقع حمله عرب توانست زبان رسمی ایران را، زبان کشورداری ساسانی، زبان دفتر و دیوان را که پهلوی بود براندازد. مسلمانان نسبت به پهلوی حساسیت بسیار داشتند چون زبان شاهنشاهی ایران بود و با آن کتاب‌های زرتشتی را نوشته بودند. زبان کافران میبایست از میان برود. زبان ایرانیان عربی نشد، ولی ایرانیان زبان رسمیشان را که پهلوی بود از دست دادند. زبان فارسی که از خراسان بزرگ برخاسته بود جایگزین پهلوی شد و این نشان دهنده تنومندی، پرباری و زایندگی فرهنگ ایرانی است. چنان که گفتم مقصود از خراسان بزرگ خراسان کنونی و افغانستان و تاجیکستان و ازبکستان است. پس زبان امروزی ما از خراسان برمیخیزد. نخستین شاعران از خراسانند، کهن‌ترین آنها ابوالعباس مروزی، رودکی، فردوسی، مولوی و ده‌ها چهره درخشان دیگر از خراسانند، یعنی از همین افغانستان و تاجیکستان و ازبکستان کنونی. اما چرا آن را فارسی نامیدن؟ برای متمایز کردنش از عربی میتوانستند بگویند زبان خراسانی. یعقوب لیث در سال 254 در زرنگ سیستان به شاعرانی که در ستایش او به عربی شعر می سرودند گفت چیزی که من اندر نیابم چرا باید گفتن؟ پس چرا این زبان را سیستانی نخواندند؟ به نظر من به دو دلیل: خودآگاهی تاریخی و شم سیاسی. فارس برای ایرانیان خراسان اشاره به مقر حکومت، کشورداری و شاهنشاهی ایرانی است. بنابراین چون فارس دل این فرهنگ، تمدن و شاهنشاهی است، زاستاری است، طبیعی است که زبان این فرهنگ و تمدن پارسی یا فارسی نامیده شود. در واقع ایرانیان خراسان بزرگ در ذهن تصویر فرهنگ و تمدن بزرگی را دارند و به آن میبالند. جالب این است که این زبان را نه تنها فارسی بلکه فارسی دری مینامند. صفت دری یعنی متعلق به دربار. اینها میگویند نه تنها زبان ما زبان این تمدن فرهنگ است بلکه زبان رسمی این فرهنگ است. این حماسه بزرگ فرهنگی می همتاست. با پایه گرفتن زبان فارسی خراسانی یا فارسی دری زبان پهلوی از میان نرفت. ایرانیانی که در بخش‌های مرکزی و باختری ایران میزیستند به پهلوی سخن میگفتند. ابن ندیم در کتاب الفهرست که در سال 377 هجری قمری نوشته از ابو عبدالله ابن مقفع که در سال 142 هجری قمری در گذشته نقل می کند زبان مردم آذربایجان، نهاوند، ری، همدان و اصفهان فهلوی است و این منطقه را فهله می نامند. ابو عثمان عمر ابن بحر جاهز نویسنده عرب سده 13 هجری در کتاب البیان و تبیین میگوید از ایرانیان فصیح‌تر از همه در لغت فارسی دری اهل مروند و فصیح‌تر از همه در لغت پهلوی اهل اهوازند. زبان مردم آذربایجان پهلوی بود. ناصر خسرو که خود از خراسان است در سفرنامه‌اش می‌نویسد در تبریز قطران نام شاعری را دیدم، شعر نیک میگفت اما زبان فارسی نیکو نمیدانست. پیش من آمد و دیوان منجیک و دیوان دقیقی بیاورد و پیش من بخواند و هر معنا که مشکل بود از من پرسید. داستان چنین است که قطران به گویشی از پهلوی سخن میگفت و به همین سبب برخی واژه‌هایی را که در شعر خراسانی به کار می‌رفتند نمی‌شناخت و از ناصر خسرو پرسید. اسدی طوسی از خراسان به آذربایجان می رود و گرشاسب نامه را به امیر نخجوان اهدا می کند. واژه‌نامه‌ای هم می نویسد لغت فرس
تا واژه‌هایی را که در خراسان به کار می‌روند ولی در آذربایجان شناخته نیستند شرح دهم. باید دانست که زبان ترکی در آذربایجان 500 بعد با صفویان میان ایرانیان آن ناحیه پا گرفت. خاندان صفوی ایرانی بودند و در اصل به گویشی از پهلوی سخن می‌گفتند. زبان مادری سعدی و حافظ هم گویشی از پهلوی بوده است. وقتی حافظ میگوید مرغان باغ قافیه سنجند و بزلگوی تا خواجه می خورد به غزلهای پهلوی، یا بلبل به شاخ سرو به گلبانگ پهلوی میخواند دوش درس مقامات معنوی، شاید به زبان مادری خود اشاره دارد. از این بیت زیر برمی آید که در زمان حافظ شاید در شیراز همه کس فارسی نمی دانسته. ز شعر دلکش حافظ کسی بود آگاه که لطف طبع و سخن گفتن دری داند. بابا طاهر همدانی هم زبانش گویشی از پهلوی است. لری امروز هم گویشی است بازمانده از پهلوی. زبان فارسی تاریخ پر نشیب و فرازی داشته. زبان فرهنگی مشترک مردمان گوناگون بوده و خواهد بود. یکی از زبانهای بسیار کم همتای جهان است. زبان مقاومت در برابر بیگانگان و همبستگی و آشتی و فرهنگ است. در مقایسه با زبانهای مهم دیگر جهان، زبان فارسی هرگز با زور تحمیل نشده است. مقایسه کنید با انگلیسی. در ایرلند و اسکاتلند زبان انگلیسی از سده های 12-13 به بعد با خونریزی و کشتار به مردم و ناحیه ها تحمیل شد. انگلیسی ها که با ایرلندی ها و اسکاتلندی ها چنین کردند، می توانید حدس بزنید چه بر سر بومیان آمریکا و استرالیا و کانادا و نیوزیلند آوردند. زبان فرانسه تا سده 18 زبان ناحیه کوچکی بود به نام ایل دو فرانس در پیرامون پاریس. زبان فرانسه با زور فراوان به سراسر فرانسه گسترده شد. جهانگشایان اسپانیایی پس از کشف آمریکا تمدن‌های بزرگی را به وحشیانه‌ترین روش‌ها نابود کردند. زبان روسی هم بدین سان، چه در زمان تزارها چه در زمان کمونیست‌ها، به بهای خونریزی‌ها به دیگران تحمیل شد. در طول تاریخ زبان فارسی به جایی تحمیل نشده است. حتی آنان که ایران را فتح می‌کردند، مانند مغولان و ترکان، زبان فارسی را برمی‌گزیدند و به سخن گفتن با آن افتخار می‌کردند. حتی سلطان‌های عثمانی که با شاهان صفوی ایران در جنگ بودند. وقت ما به پایان رسید. زبانی به نام دری وجود ندارد. فارسی دری همان فارسی است. در این ماجرا بنگاه سخن پراکنی بریتانیا جهتگیری سیاسی کرده، همچنان که در گذشته بارها کرده است.